در این قسمت از استاد بزرگوار استاد سید عقیل هاشمی، استاد عقیده و اصول الدین آکادمی کلمه، خواهش میکنم که انشاءالله با مطالبی که میفرمایند انشاءالله که ما رو روشن بکنن. و از همه طلاب خواهشی که دارم این هستش که مطالبی که اساتید بیان میکنن تجربه زندگیشون هست، تجربه زندگی علمیشون هست، تجربه هستش که این راهی که قراره بپیماییم ما اونها سالها پیمودن. انشالله این تجربیات رو در ذهنمون، در قلبمون ثبت بکنیم و اونها رو انشالله در زمانی که در حال تحصیل علم هستیم همان گونه انشالله عمل بکنیم. من بیش از این مزاحم نمیشم و از استاد سید عقیل هاشمی خواهشی که دارم انشالله بیاناتشون رو شروع بفرمایید. ممنونم ازتون. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمدلله و الصلاة والسلام علی رسول. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمدلله و الصلاة والسلام علی رسول الله محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الأبرار أجمعين وأزواجه أمهات المؤمنين وسلم تسليما كثيرا. بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من ابتداءً عرض سلام دارم خدمت شما جناب دکتر موسوی، خدمت استاد خدمتی، خدمت شیخ مولدین و خدمت دیگر دوستان فنی، شاگردان و دانشجویان عزیز و این محفل مبارک که به هر صورت مرحله دوم این دوره علوم اسلامی زبان عربی اکنون داره شروع میشه. بلا شک علوم اسلامی، علوم دین الله عظیمترین و مهمترین عبادتی است که یک انسان میتونه انجام بده. شاید همیشه بعضیا بپرسن چه عبادتی ثواب بیشتری داره؟ آیا نماز، صدقه، زکات، حج؟ بلا شک علم دین خدا بیشترین ثواب داره. یعنی اگر انسان یک سطر از علم دین یاد بگیره قابل مقایسه با نماز، روزه و زکات و حج و غیره نیست و به علت اینکه اساس همه عبادات بر اساس علم هست. یک مطلبی که شاید الان ما در دنیای فعلی و دنیای مدرن باهاش روبرو هستیم اینه که خب بشر توجه ویژه کرده به سیستم مادیات، به پیشرفته کردن سیستم های الکترونیکی در واقع و سیستم های پیشرفته مادیات، اما روح رو فراموش کردیم. بشر اصلا فراموش کرده، توجه فقط در این شده که چگونه سیستم های مرفه در اختیار بشر قرار میگیره. حکایت و به خصوص ما مسلمانان، خب جمعی از ما مسلمانان، برخی از ما مسلمانان هم در این مشکل با این بحران مواجه هستیم. حکایت برخی از مسلمانان که در واقع چون طبیعت حال اینی که اگر انسان توجه ویژه به جسد و مادیات داشته باشه، از اون طرف روح و روان از دست خواهد داد، شکست خواهد خورد، حالت افسردگی ها ایجاد میشه و غیر از مباحث ایترینی، پریشانی روح و روان و غیره ایجاد میشه. حکایت ما حکایت شتوری است که آب بر پشت داره اما خود از تشنگی داره از بین میره. در بین ما قرآن کتاب خدا وجود داره. مسلمانی که از این قرآن کتاب خدا و از این علوم زیبای اسلامی بهره نبره، حکایت کسی است که در واقع خب این آب در اختیار داره اما ازش میل نمیکنه. موضوعی که حالا دکتر موسوی تاکید فرمودن که بنده در مورد اون به عنوان این مراسم صحبت کنم، مختصر، خیلی زیادم طول نخواهم کرد، بحث عقیده و توحیده. مغز علوم عقیده است، مغز همه مسائل توحید الله. همه پیامبران قاطبتا امرشون به توحید الله بوده. این اهمیت این موضوع رو میرسونه. ادیان الهی بر دو محور عقیده، باورها و احکام عملی حرکت میکرد. احکام عملی در شرایط زمان و مکان متفاوت مختلف بود، اما احکام عقیدتی، باورها همه متحد یک پارچه بود. به این خاطر ما در قرآن می‌خوانیم ملت ابراهیم هو سماکم المسلمین من قبل، بر آیین ابراهیم باشید. و همچنین این آیین حضرت نوح بود، آیین حضرت آدم بود، آیین حضرت عیسی بود، آیین حضرت موسی بود. همه این مباحث ارکان عقیدتی، همه ادیان الهی یک پارچه و متحد بودند و بر همین اساس
لازم است انسان مؤمن مسلمان به این قضیه دقت کنه. عقیده به 3 بخش در واقع یا به 3 عنصر اساسی توجه میکنه. یک، قلب انسان رو پاک میکنه. وقتی حضرت ابراهیم میفرماید یوم لا ینفع مال، حکایت از روز قیامت هست که میفرماید ولا تخزنی یوم یبعثون، خدایا مرا خوار نکن روزی که همه انسان ها مبعوث میشن. یوم لا ینفع مال ولا بنون الا من اتى الله بقلب سلیم، مگر کسی که با قلب سالم نزد الله آمد. و از آن طرف شیطان میگه فبعزتک، قسم خورد خدایا به عزت و جلالت و عظمت و کبریایی تو قسم، لاغوینهم اجمعین، من همه اینها رو اغوا خواهم کرد، گمراه خواهم کرد، الا عبادک منهم المخلصین، مگر بندگان مخلص قلب‌های خالصی دارند، برای الله در نظر میگیرند. این عقیده چشم پوشی از اینکه نجات بخش زندگی است. دقت بفرمایید اگر انسانی سالها عبادات و سالها نماز و روزه و زکات و همه عبادات انجام بده اما بحث اعتقادش مشکل داشته باشه، این اعمالش پوچه، به درد نمیخوره، مطلقاً به درد نمیخوره، چون برای خدا انجام نداده. اعتقاد یعنی شما خدایی بشید، یعنی برای خدا باشیم، تمامی اعمالمون نوایان برای خدا باشه. پس مهمترین عنصری که عقیده بهش توجه میکنه قلب انسانه، قلب رو پاک میکنه. انسان مؤمن موحد قلبش حسد درش جا نمیگیره، بخل درش جا نمیگیره، تکبر درش جا نمیگیره، مغرور نمیشه و دیگر بیماری‌های قلبی ازش قلبش پاک میشه، الا به قلب سلیم میشه. عنصر بعد که عقیده بهش توجه میکنه بحث زبانه، گویشه. به همین خاطر ایمان با زبان هست و با قلب هست و با اعضا و جوارح. عنصر سوم هم اعضا و جوارح هست. موضوعی که اینجا لازم ما بهش توجه کنیم، این عقیده تأثیر مستقیم بر روح و روان انسان داره و سبب میشه که روح روان انسان را تسکین میده. شما ملاحظه بفرمایید در صدر اسلام اصحاب رسول الله رو مطالعه کنید، زندگی نامه هاشون رو بخونید، بعد از رسول الله نسل های بعد رو مطالعه کنید. هر کدام از این افراد که در باب ایمان کار فعالیت بیشتری کردن میبینید که مثل سنگ فولادین در مقابل سختی ها استوارند. اصحاب رسول الله رو نگاه کنید. مثلا به عنوان مثال صهیب رومی را نگاه کنید. صهیب رومی وقتی وارد مکه شد یک انسان فقیر و تهیدستی بود. در مکه با تجارت تونست اموال زیادی به دست بیاره. رسول الله صلی الله علیه و آله فرمان هجرت به مدینه داد. ایشون کل طلا و نقره و مجوهراتی که داشتن و اموالی که داشتن با خود رو می‌خواستن از مکه بیرون ببرن. مشرکین مکه جلوش گرفتن. گفتن کجا می‌خوای بری؟ گفت که می‌خوام برم. و مشرکین مکه گفتن که تو نزد ما اومدی در حالی که هیچ مالی نداشتی، محال ما اجازه بدیم که تو با این هم اموال از پیش ما بری، یا خودت میری بدون مال یا همینجا پیش ما میمونی. گفت پس این اموال من باشه برای شما. و من رفتم نزد رسول الله صلی الله علیه و سلم که در واقع زمانی که صهیب به مدینه میرسه رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودند که ربح صهیب سود عظیمی کرد، زیرا ایمان سرتاسر وجودش چنان فرا گرفته بود که دنیا به بزرگی که داشت رو بخشید، اما رسول الله دیدار و ملاقات با رسول الله رو رها نکرد. مصعب بن عمیر را نگاه کنید. مادرش مصعب بن عمیر جوان شیک‌پوش معطر و ثروتمند مکه بود. بعد از اینکه اسلام میاره مادرش همه دارایی رو ازش میگیره، اموال رو ازش میگیره، او رو زندانی میکنه، اما مصعب مطلقاً حاضر نیست تسلیم بشه. و زمانی که مصعب شهید میشه در غزوه احد پارچه‌ای کفن نداشت، چون بعد از غزوه احد به علت زخمی که داشت بعد از غزوه شهید میشه پارچه‌ای نداشتن که ایشون رو کفن کنن. اگر چهرهش رو میپوشوندن ساق پایش بیرون بود، اگر ساق پایش میپوشوندن چهرهش بیرون بود. این گونه ایمان با انسان این کار رو انجام میده. رسول الله صلی الله علیه و سلم خطاب عبدالله بن عباس فرمود یا غلام اعلم ان الامه لو اجتمعت على ان ينفعوك بشيء لم ينفعوك الا بشيء قد كتبه الله لك واعلم ان الامه لو اجتمعت على ان يضروك بشيء لم يضروك الا بشيء قد كتبه الله عليك رفعت الاقلام وجفت الصحف. ای جوان بدان، یادت باشه، حضرت رسول خطاب میکنه به عبدالله بن عباس که بر شتر پشت سرش سوار بود، ای جوان یادت باشه اگر کل مردم دنیا جمع بشن تا بخوان سودی به تو برسونن که الله اراده نکنه، رضایت الله و الله نمیخواد، کسی نمیتونه سود به تو برسونه و برعکسش زیان و ضرری که خدا نخواد کسی نمیتونه به تو برسونه. انسان مؤمن موحد اینها جلو چشمش قرار میده.
انسان مؤمن موحد میدونه که ان المؤمن امره كله له خیر، ان اصابته ضراء صبر فکان خیر له و ان اصابته سراء شکر فکان خیر له. مؤمن اگر بهش سختی و مصیبت رسید استواره، تسلیم نمیشه، و اگر خوشی بهش رسید مغرور نمیشه. برید نگاه کنید، آمار خودکشی ها رو بررسی کنید در کشورهای غربی که به مراتب از نظر رفاه و مادیات و امنیت مادی در اختیار دارن. ببینید آمار غوغا میکنه مقایسه با کشورهای اسلامی فلاکت زده‌ای که از فقر و بدبختی رنج میبرن. آمار چرا این چه اتفاقی افتاده که ما آمار خودکشی ها در بین غربی ها اینقدر اوج گرفته، در حالی که از نظر رفاه و سیستم های مدرن پیشرفته تر هستند. همه اینها برمیگرده به عنصر ایمانی که قلب انسان مؤمن رو تسکین میده. من زیاد طولانی نمی‌کنم، خیلی مختصر حکایت دیگه رو خدمتتون عرض کنم تا متوجه بشید. این ایمان، این عقیده میتونه یک انسان را در دنیا و آخرت سعادتمند کنه. انسانی که پایبند به عقیده صحیح، آشفته خاطر نیست، پریشان نیست، تنها ارتباطش با الله. خداوند در قرآن میفرماید ضرب لكم مثلا من انفسكم هل لكم مما ملكت ايمانكم من شركاء فيما رزقناكم فانتم فيه سواء تخافونهم كخيفتكم. یا در جای دیگر ضرب الله مثلا رجلا فيه شركاء متشاكسون ورجلا سلما لرجل هل يستويان مثلا. یا آیات دیگر که نشون میده که انسان مؤمن موحد اطمینان خاطر داره، دیگه نمیره سراغ قبر امامزاده و قبر ولی و پیر و پیامبر و فلان، میگه فقط ارتباط من با الله. و این انسان هر چی بهش برسه، هر مصیبتی بهش برسه، در واقع زانو خم نمیکنه. انسان مؤمن موحد خوشبینه، دنیا رو خوب میبینه، آینده رو خوب میبینه، هیچ وقت به تفسیر نادرست نمیکنه، بدبین نیست به روزگار، همه چیز رو، آینده رو، اگر خوبی بهش رسید الحمدلله، اگر بدی بهش رسید صبر میکنه. معروف ام سلمه شوهرش ابو سلمه رو از دست داد، از دنیا رفت. خیلی ابو سلمه رو دوست داشت. تعبیر ساده ما عاشق هم دیگه بودن. بعد از این که ابو سلمه از دنیا میره، ام سلمه بسیار گریه میکنه و در این راستا حضرت رسول صلی الله علیه و سلم خطاب به ام سلمه میفرماید ای ام سلمه اگر این دعا را بخون انا لله و انا الیه راجعون اللهم اجرنی فی مصیبتی و اخلف لی خیرا منها، به من اجر بده در این مصیبتی که به من رسیده و به من یک چیز بهتری عطا کن. این رسول الله به ام سلمه میگه. ام سلمه من در دل خودم گفتم از ابو سلمه کسی بهترم میگن هست یا میشه شوهری بهتر از ابو سلمه؟ میگه ادم که تموم شد خود رسول الله صلی الله علیه و سلم رحمتا للعالمین افضل البشر در واقع به خواستگاری من اومد و همسر رسول الله صلی الله علیه و سلم شد. به همین خاطر تاکید من بر اینه که این شما الان در بهترین وضعیت عبادت به سر میبرید. یادتون باشه اون کسی که الان در خانه کعبه، در خود چهار کعبه داره نماز میخونه، ثواب شما از اون هم بیشتره. علم بلا شک یرفع الله الذین آمنوا منکم والذین اوتوا العلم درجات. به همین خاطر شما در بهترین نوع عبادات الان قرار دارید و خوشا به حال شما. و حدیث دیگری هست که همه فرشتگان برای طالب علم و دانشجوی علم درخواست آمرزش گناه میکنن و رفع درجات برای در واقع انسان دانشجوی علم میخوان. تبریک میگم به شما، بهترین لحظات زندگیتون الان دارید سپری میکنید و یادتون باشه بیشترین اجر دارید و یادتون باشه عبادت یک انسانی که الله را شناخته و عقیده صحیح داره با عبادت کسی که الله را نشناخته زمین تا آسمان متفاوته. مثال شخصی، شما یک مبلغ مثلا $1000 یا مثلا $100 به یک کودک 2 ساله بدید، فکر میکنه دفتر نقاشیه برایش خط میکشه، اما همین $100 یا $1000 بدید به یک انسان بیزنسمن، یک انسان بازرگان بهش بدید، اون $1000 ازش میدونی چطور استفاده کنه. مسئله علم دین همین حالت داره. کسی که علم دین، اهمیت علم دین نمیدونه و علم عقیده اهمیتش نمیدونه، یا کسی که خدا را نشناخته، خب نمازش برای یک حرکت روتینی هست، مثل ورزش صبحگاهی که میخواد انجام بده. اما اون کسی که الله را شناخته وقتی به رکوع میره
چنان لذتی از اون رکوع میبره که در عمرش در اون حالت قرار نمیگیره. یا اون کسی که الله رو شناخته، صفات الله رو شناخته، وقتی سر بر سجده در مقابل رب العالمین میگذاره چنان احساسی سرتاسر وجود فرا میگیره که کسی اون احساس رو نخواهد داشت. من متشکرم از دکتر موسوی که این فرصت از اختیار من قرار داد که تونستم در خدمت شما باشم در این لحظه بسیار طلایی و مبارک.